این فضایی که شما دارید میبینید این برنامه‌ای هست که تقریبا به صورت کتابخانه و امکان ارسال فایل پی دی افش نیست. در واقع همون برنامه‌ای هست که کتاب‌ها نشر معارف و فروشگاه نشر معارف به نام پاتوق کتاب قرار دادن و کتابی که اگر خریداری بکنید شما میتونید فقط مطالعهش بکنید. در واقع امکان قرار دادن پی دی اف نیست. مبنامون هم رو همین کتاب ها هست و اون کتابی که قبلا داشتید ازش استفاده میکنید. خب دیگه بفرمایید. خیلی خب، بسم الله الرحمن الرحیم. درسمون همونطور که به نتیجه رسیدیم از آیین زندگی اخلاق کاربردی هست. ما سعی میکنیم از این مباحث با دیدگاه اخلاق کاربردی، علیرغم اینکه موضوع درسی شما مبانی اخلاق و مفاهیمش هست، ولی شما علاقه که کاربردی استفاده بکنید. پس من دیگه اون کتابی که و منبعی که با موضوع اخلاق کاربردی هست اون رو قرار دادیم برای محتوای درسی. البته اینو مد نظرتون باشه که برای تهیه کتاب همون فایلی که قبلی دارید توی سایت سمیات هست اون قابل استفاده است، میتونید از اونم بهره برداری بکنید و مشکلی نداره، منعی هم نداره. البته این فایل خب جدیدتر و همون آدرسی که خواستید میتونید مراجعه بکنید و خریداری بکنید و توی کامپیوتر یا لپتاپ استفاده بکنید یا موبایلتون داشته باشید. آخرین مباحثی که ما داشتیم دوستان به این فصل اخلاق معاشرت رسیدیم، فصل 5. خب، معاشرت انسانی، آیینی، شهروندی، دوستانه و خانوادگی. این از ارزیابی پیشین ما بود و مرور جلسات گذشته اشاره کردیم. مقایسه میکنم بین معاشرت ها، همونطور که توی فایل باید براتون نشون بدم اما براتون بیارم فایل رو ببینید که راحت‌تر هم تطبیق بدید. در همه معاشرت ها، یعنی ارتباط ها و اختلاط ها، چه ارتباط کلامی، ارتباط غیر کلامی به صورت فیزیکی است و چهره به چهره، ما با اصنافی برخورد داریم، یا این اصناف خانواده ما هستن، یا دوست ما هستن، یا شهروند ما هستن، یا هم آیین ما هستن، و یا نه اصلا فراتر از این هستن. ممکنه خانواده نباشن، دوست نباشن و در یه شهر نباشن، ولی در واقع در کشوری دیگه باشن و اصلا قاره دیگه باشن و اینها یک چی داره؟ اخلاق داره. اخلاق معاشرت به چه معناست؟ اینکه میخوا بگیم چه چیزی رو ما در این اصناف دنبالش هستیم. بله، اینم یه سوالی بکنم که این معنای اخلاق معاشرت رو ببینم خوب براتون جا افتاده یا نه. آقای شاهبازی، شماره 19. خدمتتون عرض شود که دو تا آقای غریب هستن، علی غریب، آقای محمد غریب، همچنین آقای این 4 تا بزرگوار. یعنی چی ما اخلاق معاشرت رو داریم بحث میکنیم؟ تلقی و برداشت شما از اخلاق معاشرت چیه؟ سوالم اینه. درسمون اخلاق کاربردیه. کاربردی رو میذاریم کنار، میگیم اخلاق معاشرت. یعنی چی اخلاق ارتباط ها؟ حالا ارتباط های کلامی غیر کلامی، اینو تعریف بکنید یعنی چی. این چهار تا بزرگ ازشون بگیرم ببینیم چی میگن برامون. بفرمایید اسمتون رو بگید، معرفی کنید و برداشت خودتون از اخلاق معاشرت. خودتون رو معرفی میکردید؟ بله. ببینید وقتی ما میگیم اخلاق، اینجا رو که همه داریم میبینیم، من درشتش بکنم که همتون ببینید. اخلاق اضافه معاشرت. توجه بفرمایید، ایشون میفرمایند باید، اون بایدهایی که ما داشته باشیم بین حالا هم مسلک های ما، این باید اخلاق نیست. میدونید باید چیه؟ باید دستور است.
اصطلاحاً باید احکام است. نگفتید اخلاق معاشرت یعنی چی؟ اصلا اخلاق یعنی چی؟ اینو من دوست دارم این همه ما بودیم خدمت شما از شما جواب بگیرم و توضیح بدید. کتاب بذارید کنار، اون تلقی خودتون و برداشت خودتون. آها آقای طالب، باریکلا. آقای طالب حواسش جمعه. باریکلا. شماره 21. آفرین. آقای طالب قسمت اولش رو درست گفتید. صفات پایدار در نفس، این قسمت اول. آقای رضا هم چیزایی نوشتن ولی نه، منظورم این نیست. ببینید ما دنبال باید نیستیم، دنبال احکام نیستیم، دنبال دستور نیستیم در معاشرت. توجه میکنید؟ ما دنبال چی هستیم؟ دنبال، براتون بیارم من اینو که تنظیم بکنم تو صفحه که راحت‌تر ببینید و اذیت نشید. اخلاق، آها بله، آقای خودجوش، آقای احمدلو باید بگیم. غرضم این بود، دقیقاً این بود که ایشون اشاره کردن. ما باید دنبال این باشیم که نه اخلاق خودجوش، دنبال این باشیم که اخلاق اگر میگیم در معاشرت مساوی کامل نشد. بین صحبت‌های آقای طالب علم، آقای احمدلو یه جنبندی باید بکنیم. فایل‌ها رو باید براتون بیارم ببینید، یک مروری بکنید که یادتون بیاد که ما چی گفتیم. صدا میاد دوستان؟ الان به نظرم صدا خوبه. حالا باز شما ببینید صدا خوبه یا نه. خیلی خوب، خدا شکر. اگر صدا خوبه این والا برگشت صدا نباشه بچه‌ها. صحبت جان بفرمایید. استاد اینترنتتون ضعیفه، بعد اینکه الان اسکرینتون رو برای ما شیر کردید خیلی از حجم اینترنتتون رو میبره، برای همین صداتون به ما درست نمیرسه. اگر بتونید پی دی اف رو آپلود کنید توی خود آداب کانکت، اینجوری صداتون خیلی درست و واضح برای ما پخش میشه. استادای دیگه‌مون هم بودن که این مشکل رو داشتن. ممنونیم از تذکرتون. خودتون هم معرفی بکنید تا من آشنا بشم. خدا. خب من فکر میکنم داره اون فایل براتون بارگذاری میشه و حالا بفرمایید که صدا چطور شده. اگه صدا وصله که ادامه بدید. خب صدا خوبه به نظرم، خدا رو شکر. پس مد نظرمون این بود که وقتی ما صحبت میکنیم میگیم که اخلاق معاشرت، منظورم آیا بایدهایی هست که باید داشته باشیم، دستوری هست که باید داشته باشیم، یعنی دستوری که مثلا ما با معاشرت انسان‌ها، خانواده هایی که داریم یا شهروندایی که داریم اینطوری باید باشیم یا نه. این کتابی که داره درس میده داره میگه که از نظر کاربردی آقا آگاه باش که شما در واقع دو تا گزینه دارید، یک صفات پایدار و یک کارهای خودجوش و بدون تفکر. این درست جا افتاد؟ پس اینطور شد که ما اگر در معاشرت صحبت میکنیم، میگیم اخلاق معاشرت رو صحبت میکنیم، منظورمون اخلاق صفات پایدار هست. اینجا من تایپ میکنم بعد براتون اشتراک میذارم. به اضافه رفتارهای خودجوش و بدون تفکر. این اخلاقه. حالا من اینو متنش رو براتون به اشتراک میذارم که ببینید و مقایسه بکنید که جریان چیه. خیلی وقتا ما توی آیین‌های مذهبیمون، آیین‌های دینیمون اخلاق و با احکام، با دستور اشتباه میگیریم. اکثر سخنرانان، اکثر خطبا میان و اصلا جایگاه خودشون رو اشتباه میگیرن و در واقع میان دستور میدن بلکه اخلاق رو نمیگن و اسم مثلا اخلاق رو میزنن روی حرفاشون. این یک نقیصه هست، ضعفی که ما همیشه داریم توی زندگی داریم و باش مواجه هستیم. باز من اینو براتون به اشتراک میذارم بیشتر گفتگو بکنیم. بله چون این ضعیف میشه بحث اینترنت اگر من به اشتراک بذارم صفحه رو. خب
بس دوستان براتون جا افتاد که من منظورم چی بود. اینکه دنبال بودم گفتم دوستان کمک من بدید که ما منظورمون از اخلاق معاشرت چیه. به این نکته باید پی برده باشید که منظورمون صفات و ویژگی‌های پایدار در نفسه که کارهای خودجوش و بدون تفکر از انسان صادر میشه. این شد اخلاق. حالا ادامه اخلاق چی میشه؟ اخلاق معاشرت. اخلاق معاشرت یعنی صفات پایدار و رفتارهای که باعث رفتارهای خودجوش میشود که سبب رفتارهای خودجوش و بدون تفکر در معاشرت های، خب حالا میگیم دیگه انسانی بگیم انسان ها، خدمتتون عرض شود که آیین ها، بعد خانواده ها و شهرها می شود و غیره می شود. حالا اعم از اخلاق پسندیده یا ناپسند. من چند لحظه اینو براتون به اشتراک بذارم که ملاحظه بفرمایید. خیلی خوب، من موفق نشدم اینو براتون به اشتراک بذارم. یه چند لحظه باز فضای کامپیوترمو باز میکنم براتون که ببینید از فرصت نگذرید. بله، همونطور که ملاحظه میکنید ما منظورم اینه که در معاشرت هامون دنبال این هستیم که صفات پایداری که نه ناپایدار باشه، موقتی یک روز باشه، بلکه پایدار باشه و این صفت ها هم در واقع تحمیلی نباشه، تبلیغاتی نباشه، رسانه‌ای نباشه جلوی دوربین، بلکه این رفتارها خودجوش باشه و بدون تفکر در هر معاشرتی، اعم از انواع معاشرت‌های انسانی، آیینی و خانوادگی از انسان سر بزنه. حالا این اخلاق و این صفات و ویژگی ها که رفتار هم داره یا پسندیده هست یا ناپسنده. خیلی وقتا ما تو جامعهمون دچار این دوگانگی میشیم. حالا شما مقایسه بکنید دیگه، برید توی محتوای کتاب ببینید در محتوای کتاب اون بخشایی که توضیح دادن برای معاشرت، آیا اینها بیشتر احکام دستوره یا نه اخلاقه و داره اخلاق رو به ما میگه و بازشناسی صفات پایدار رو میکنه. خیلی خوب. اگر صدا قطع و وصل نمیشه که ما ادامه بدیم بچه ها، اگر که قطع و وصل میشه و بچه مزاحمتون نباشه ما فرودی. خب من اجازه میخوام بریم روی تا این کیفیت اینترنت خوبه به هم نریخته. ببینید تو اینها آیا صفات رو میگه یا این که نبایدها رو میگه و خطای خود محتوای کتاب رو ببینید. میخونیم معاشرت‌های دوستانه، هر یک از ما از میان هم نوعان، هم شهریان یا همکیشان خود کسانی را برمیگزینیم و با آنان روابط مانع‌تری را برقرار میسازیم. همین موضوع وظایف اخلاقی خاصی بر عهده ما میگذارد. خب تا اینجا بچه‌ها به ما درس اخلاق رو میگه یا احکام رو میگه به نظر شما؟ میتونید جواب بدید. حالا اینجا به صورت همین اصطلاحاً چت بنویسید. اخلاق رو میگه؟ من فکر نمی‌کنم اخلاق رو داره میگه. ببین باید رو داره میگه. وقتی داریم ببین داره میگه وظایف داریم. وظایف یعنی وظیفه، باز دستور رو داره میگه. میخوام دقتتون رو توی متن زیاد بکنم. به باز داره میگه یه چیز بر عهده ما میگذارد، در صورتی که توی معناشناسی اخلاق ما اینو نداشتیم. در معناشناسی اخلاق بده که خودجوشه، بدون تفکر از انسان سر میزنه. من درستش کنم؟ از انسان صادر میشود، یعنی به خودجوش. ولی وقتی که میگه وظیفه هست، نه، این دعوا احکام داره میگه. حالا به هر شکل، حالا این متن رو باز میبینیم در بخش دوستانه اشاره کردن، اومدن خانوادگی رو گفتن. هر یک از ما از پدر و مادری خاص و عضوی از یک خانواده خاص هست. ممکن است برادر، خواهر، عمو، عمه، دایی، خاله، پدر بزرگ و مادر بزرگ داشته باشیم. شما آییم اینو میایم تا این پایین بررسی کنیم. باز اینجا ببینید چی رو داره توضیح میده. این جمله‌ای که من اصطلاحاً
گرفتن و سلکت کردن با مسئولیت ها و وظایف اخلاقی بر عهده ما میگذارد. باز داره میگه آفرین به شما، آفرین. الان من خوشحال میشم با اینکه زمان کمی داشتیم، ولی من باعث خوشحالیم میشه که بچهای ما با اینکه فنی هستن ولی هرمونتیک یعنی فهم متن رو به دست بیارن و بازی نخورن، ببینن که اینجا این متن داره چیو میگه، آیا اخلاق میگه یا احکامو میگه. حالا بماند که بالاخره باید یه مقداری دقتمون بیشتر باشه و بیشتر کار بکنیم. البته جایی هست که از این متن ما نکنیم در باب امرت هستیم. یه حدیث از حضرت امیر مؤمنان آورده، اینو خودتون بگید رفته روی صفات پایدار و رفتار خودجوش یا نه، باید و نباید و وظیفه رو میگه. ایشون میفرماید امام علی علیه السلام میگه پسرم خود را میان خویش و دیگری میزانی بشمار، برای خود دوست میداری برای جز خود دوست بشه، تو را خوش نیاید ناخوش بشمار. دوستان سوال میکنم وقتی میگه خود، من قبلا معناشناسی کردم، خود گفتم که خودشناسی خودآگاهی خود یه سری واژه‌های دیگه داشت که در واقع یه کلمه درش بود. بیارم ابتدا میخواد بگه عشه باید بری در درون خودت، یعنی اگر چیزی رو در درون خودت دوست داشتی در بیرون هم دوست داشته باش. نمیاد بگه باید مثلا ما در بیرون همه رو دوست داشته باشیم ولی در درون همه رو دشمن داره. همونطوری که الان در روزمره داریم میبینیم مسئولین ما در بیرون ما رو دوست دارن ولی در درون ما رو دوست ندارن. چرا؟ چون که رفتارهای دوگانه هست. پس این نتیجه اخلاقی رو میگیریم که اینها اخلاق پسندیده ندارن، ناپسنده، یعنی پسندیده در کلام، در صفات ناپسنده. این دوگانگی رو اصلا پذیرفته نیست. پس اخلاق کاربردی اینو میخواد بگه که چرا اون آقایی که مسئولیت داره، از منی که هستم جلوی شما، یا هر کسی که مسئولیت جزئی داره در اجتماع و جامعه و معاشرت‌های انسانی، باید اولا در درون در بیرون این دوتا رو داشته باشه. حالا ادامه فرمایش مولا هم اینطور میشه. حضرت علی علیه السلام ستم مکن چنان که دوست نداری بر تو ستم رود، نیکو کن چنان که دوست میداری به تو نیکی کنن. حالا اینجا این جمله چی شد؟ ببین ستم مکن، این جمله احکام شد یا اخلاق؟ این جمله احکام شد. ادامش آنچه از جز خود زشت میداری برای خود بله همین بس باشه که برای شما دیگه فرصتم تموم شده. انشالله که بتونیم اخلاق مدار باشیم، یعنی مانند یه چشمه از درون بجوشیم نه از بیرون آبی رو بریزن و رسانه ها فیلم اومده عده‌ای بخوایم بگیم ما خوب هستیم و اخلاقمون خوبه. اون دوستی که ما رو راهنمایی کرد والا تو بحث صدا بود، تنظیم صدا بود، من نفهمیدم کدوم بزرگوار بود، خواستم بگه خوشحال میشیم. خدا خیرش بده. این سیستم اینترنت حالا بالاخره در فضایی که هستیم دیگه بهتر از این نبود. اگر اذیت شدید عذرخواهی میکنم. صحبتی فرمایشی دارید بفرمایید، من در خدمت. آره اون دوستایی که قبلا بالاخره زحمتی کشیدم اونا رو من ملاحظه کردم. از این به بعد به دلایلی که من متوجه شدم دوستان عذر و بهانه آوردند و اینها میخونم و اگر وقت دارید من 2-3 دقیقه بعد براتون بخونم. اگر وقت دارید من براتون 2 دقیقه میگم جریان چی شد که ما برگشتیم روی محور درسی. کلاس بعدیمون هم شروع شده، هم شما برسید هم ما. بسم الله الرحمن الرحیم. هدف استاد در ارائه این بود ایجاد مهارت دانشجویان در استفاده بهینه از مدیریت زمان. 2. تقویت قنوع فهم کتاب. 3. فراهم کردن عدالت آموزشی در مشارکت فعال کلاسی به صورت عدالت حداقلی، یعنی دادن زمان ثابت به همه افراد و دیدن همه به یک چشم. 2. به صورت اداری که در نظر گرفتن تفاوت‌ها، استعدادها، توانایی‌ها و خلاقیت‌های دانشجویان که تعدادی از بچه‌ها دید خلاقیت داشتن. مورد بعد اینی که پس ارائه کنفرانس با اعلام زمان قبلی و موضوع توسط دانشجو، فقط من به نظرم رسید در ادوب کانکت اختیاری، ولی به این نظرم رسید که ارزشیابی و آزمون کلاسی هر هفته در سر کلاس در همینجا ادوب کانکت من سوال میکنم، محتوا بود همین میشه و به صورت سمیات که اونجا هم میذاریم برگزار میکنیم. عرضم کردم به دوستایی که نماینده کلاس بودن همشون به سمیات دسترسی داشته باشن. اگر کسی سمیات اعلام بکنه که
هم خودش پیگیری کنه هم ما هم براش پیگیری کنیم حل بشه. بله. عرض کردم برای جلسات بعد انشالله اگر کسی هست ادامه بدیم. فقط قبلش به نماینده کلاس بگید، به منم بگید که در ادامه موضوعات قبلی باشه. اگر کسی میخواد ارائه بده موضوعی که باید ارائه بدیم، ما تا اینجا اومدیم تا بحث معاشرت ها بود، حالا ادامه مباحث اونو بگن، میتونن مقایسه بکنن نظرهای معیار از اینجا خوبه. از صفحه 123 بود. اون افرادی که دیگه ارائه داشتن و نتونستن ارائه بدن یا هر جوری میان در وادی دیگه، ما به صورت جوری دیگه براشون برنامه داریم. همین سوالاتی که میپرسم میشه و یعنی نظرم اینه اصلاح بکنم. ببینید اصلاح بکنم حرف خودمو. شما یک نمره کتبی دارید، یک نمره آزمون نهایی دارید، یک نمره کلاسی دارید. قرار بود کنفرانس بدن. تعداد زیادی از بچه‌ها حالا یا عذر آوردن یا مشکل داشتن، ما مشکل صدا داریم، اینترنت داریم، مثل خود من مثلا احساس کردم عدالت آموزشی فراهم نیست و مسئله نمیشه، زمانم کمه، به هر شکل مشکلات دیگه است. من اینو اختیاری کردم و اگر کسی بتونه با اون چارچوب‌های کنفرانس نه روخانی فقط بکنه کتاب بخونه، بلکه بتونه تحلیل بکنه و فهمش رو بگه، علاوه بر موضوع، علاوه بر نمره‌ای که هست، نمره کلاسی که کتبیش که 15 شد، کلاسی هم 5 شد، من یه امتیازی اضافه شده که موفق باشید. فرمایشی ندارید دوستان؟ خب انشالله که سلامت باشید. باقی بقایتان خدا نگهدارتان.